امروز 28 ماه رجبه. یه اتفاق خیلی بزرگی افتاده در سال 60 هجری. سال 60 هجری معاویه یزید به محض اینکه به حکومت رسید یه نامه ای نوشت. نامه به حاکم مدینه بود. حاکم مدینه کی بود؟ یه شخصی بود به اسم ولید ابن عتبه ابن ابی سفیان، پسرعموی یزید بود. نامه نوشت حسین ابن علی و عبدالله ابن زبیر رو به صورت ویژه ازشون بیعت میگیری، ابا کردن بکششون. نامه رسان آمد و رفت دارالاماره و نامه رو به ولید ابن عتبه داد. ولید عتبه نامه رو خوند، دیگه دستور دیگه با چیکار کنه؟ شبانه مروان خواست. مروان گفتش که تو میخوای فردا بری تو مسجد مردم مدینه رو جمع کنی، اعلام کنی که معاویه مرده. قبل از فردا همین امشب بفرست سراغ این دوتا، شب بیان اینجا، همینجا ازشون بیعت بگیر. بیعت کردن هیچ، بیعت نکردن همینجا خلاصشون کن، نذار به فردا. مأمور آمد و به امام حسین گفتش که امیر کارتون داره. به عبدالله بن زبیر گفت امیر کارتون داره. مأمور رفت. عبدالله بن زبیر همون شب در رفت مکه. امام حسین فرار نمیکنه. حضرت وارد شدن و دیدن که بله ولید ابن عتبه امیر و حاکم مدینه نشسته، مروان لعین هم نشسته. گفت خلیفه دستور داده که از شما بیعت بگیریم، همینجا بیعت بگیریم. امام حسین فرمودن که بیعت من شبانه که فایده نداره، ان شاءالله فردا صبح مردم رو بیارید اونجا از ما بیعت بگیرید. ولید ابن عتبه هم گفت به به، خوب، چقدر خوب، باشه ان شاءالله، پس فردا شما رو در مسجد در بین مردم خواهیم دید ان شاءالله. التماس دعا. فردا ولید ابن عتبه آمد از همه مردم بیعت گرفت. امام حسین بیعت نکردن، فرارم نکردن. ولید نامه ای نوشت به یزید. نامه نوشت که مردم بیعت کردن، عبدالله بن زبیر در رفتش، حسین بن علی هم حاضر به بیعت نشد. چه کار کنم؟ امام حسین بدون اینکه دست بچه بشن آروم آروم شروع کردن. فرمودن من میخوام از مدینه برم مکه، هر کی میاد بلند شه. یه عده زیادی همراه امام حسین علیه السلام یواش یواش آماده شدن که از مدینه حرکت. حضرت جمع جور کردن. نامه یزید رسید. نامه یزید این بود: با این نامه رسان سر حسین ابن علی رو برام میفرستی. کار همین الان تموم میکنه. ولی فرستاد مأمورین رو در خونه امام حسین. حالا امام حسین یا دیشب حرکت کردن یا امشب. وقتی رسیدن که امام حسین رفته بودن بیرون از مدینه. لذا به نامه رسون گفت رفته حسین علی، چیکار کنم دیگه؟